از دیشب دارم میگم مامان منو ببر پیش شهزاده و ما رو با هم آشتی بده، اما شما که حرفمو نمیشنوی. من میشنوم دخترم. دارم فکر میکنم که چی کار باید بکنم. باید چی کار کنی؟ فقط منو بردار ببر و سوء تفاهمی که بین ما پیش اومده رو برطرف کن و آشتیمون بده. به این راحتی ها نیست. به خاطر این کارهای احمقانه‌ات شهرزاد جوری عصبانی شده که تو رو از خونت انداخته بیرون. به این زودی میخوای برگردی؟ کسی منو از خونه بیرون ننداخته. شهرزاد بهم سیلی زد، خودم ول کردم اومدم. خب چی کار میکردم؟ یکی منو بزنه و من چیزی نگم و عصبانی نشم و آروم همونجا بشینم؟ انا تو چرا اینقدر دروغ میگی ها؟ همش تقصیر خودته. آخه تو اصلا چی میخوای؟ من خیلی خوب میدونم که دعوارم تو شروع کرد. مامان این چه حرفیه میزنی؟ میدونی شهرزاد چقدر با صدای بلند با هم حرف میزنه؟ همش دعوام میکنه، به هم گیر میده و طعنه میزنه. اون وقت من ساکت بشینم و دهنم و ببندم و چیزی نگم؟ خب منم آدمم دیگه، یه چیزی از دهنم میپره. گوش کن، زنای زبون دراز خون زندگیشون سر و سامون نمیگیره، فهمیدی؟ تو نمیخوای که من و شهرزاد دوباره آشتی کنیم مگه نه؟ اون روز به هم گفتی که بیا ببرمت پیش شهرزاد و با هم آشتیتون بدم و سوء تفاهمو برطرف کنم. حالا چی شده؟ آره اینو من همون موقعی گفتم که اومده بودی اینجا، ولی تو گفتی شهرزاد خودش زنگ میزنه و خودش میاد دنبالم. نه شهرزاد بهت زنگ زد و نه اومد دنباله، چون که الان دیگه تو دلش عشقی برای تو نمونده. به خاطر رفتار بچگانت ارزش و احترام خودتو از دست دادی. اصلا اینجوری نیست، مطمئنم که دلتنگمه. حالا چیه مگه اون دنبالم نیومده یا تماس نگرفته چون بهش بی احترامی کردم؟ حالا خودم میرم و ازش معذرت میخوام. واسه همینه اون روز بهت گفتم که احترام خواهر شوهرتو خیلی داشته باش. اگه تو دلشو به دست میآوردی الان اون به دردت میخورد. مامان بس کن، من به اون احترام نمیذارم. مگه اون به هم احترام میذاره که من احترام بذارم؟ اون شهرزادو پر کرده، من میدونم. واسه همین شهرزاد به هم سیلی زده. تعجب کردم که چرا انقدر عصبانی. بعدش فهمیدم کار فروه. عقلتو به کار بنداز. بدون ساختن زندگی به این آسونی ها نیست. ما وظیفه داریم واسه همه اعضای خانواده شوهرمون ارزش قائل بشیم. احترام گذاشتن به اونا وظیفه ما. یه لحظه، من به همه احترام بذارم و اونو به هم بی احترامی کنن؟ فقط میخوای بی سر و صدا توهینشون رو تحمل کنم؟ ماما یه ذره عاقل باش لطفا. ببین الان به لحن حرف زدنت دقت کن. این چه طرز حرف زدن با منه؟ ای بابا مامان، شما همیشه در حال نصیحت کردنی. معلومه که عصبانی میشم. باشه قول میدم، قسم میخورم دیگه هیچ وقت بیادبی نمیکنم. قول میدم، اما این بار به حرفم گوش کن. ما رو با هم آشتی بده. باشه قبول. باید فکر کن. باشه شما فکر کن، من برم لباسمو جمع کنم، برای چاییم دم میکنم.